یه بار می‌گردی بعد بار دوم دوباره می‌گردی یه بار می‌گردی بعد بار دوم دوباره می‌گردی من تا آخرم وای نیستی که من جواب بدم آقا خوشخطم دیگه ول کن بلوغ میگم ببین اگه یه
هم بالاتره علوم ریاضی هم درست جمع کنم Release.
بحث دعوا
کجاش پروانه طراحی فرش حرف بزنم؟ به اندازه کافیه.